سلام بچه ما مصطفی شالچی هستم و این درس پنجم کتاب ماست، کتاب راندوو آن فرانس. امیدوارم که آنجا خیلی خوب خونده باشید و جلو اومده باشید. میدونید که علاوه بر این کانال که در اختیار شماست، کانال منم هست، میتونید برید اونجا ببینید. اگر چیزی رو به صورت جزئی روش مشکل دارید یا یک مورد خاصیه که روش مشکل دارید، میتونید اونجا پیدا بکنید. خوشحالم که 4 تا درس رو با هم رفتیم جلو. درس پنجم et 1 et 2 singulier et pluriel et 1 et 2 یعنی و یک و دو وقتی ما داریم میشماریم این شکلی میگیم singulier pluriel singulier pluriel یعنی چی بچه ها؟ singulier pluriel یعنی مفرد و جمع pluriel یعنی جمع singulier یعنی مفرد. بریم ببینیم که امروز چی داریم و میخوایم درباره چی صحبت بکنیم. La salle de classe. salle de classe داره تصویرش رو میبینید بچه ها. Qu'est-ce que ça veut dire la salle de classe? Dites-moi. معنی salle de classe چی میشه؟ بگید بچه ها. آها، la salle de classe یعنی اتاق کلاس، سالن کلاس. دوباره écoutez داریم بچه ها. Piste 23. Écoutez. Puis montrer بچه یعنی نشون دادن la bonne image. عکس درست رو بگید کدومه. recopier les mots entendus puis répétez-les. بعد اون صدا کلماتی که شنیدید رو تکرار بکنید و بنویسیدشون و تکرارشون. یعنی شما میخوایم تشخیص بدید اون چیزایی که میشنویم کجاست، توی تصویرم پیداش بکنید. بریم گوش بدیم ببینیم اصلا میخوایم درباره چی صحبت بکنیم. Unité 5. 1. La salle de classe. Écoutez, puis montrez la bonne image. Recopiez les mots entendus, puis répétez-les. Dans la salle de classe, il y a un vieux tableau. Il y a aussi des tables, beaucoup de tables, et des chaises aussi. Il y a 2 chaises par table. À côté du tableau, il y a une porte. احتمالاً بچه‌ها خیلی چیزاشو متوجه شدید. من کلمه ها رو بچه براتون میخونم، دوباره میریم گوش بدیم. تابل. بچه تابل یعنی میز. تابل. Il y a beaucoup de tables. کلی میز اینجاست. chaise. صندلی. صندلی. Il y a beaucoup de chaises. کلی هم صندلی اینجاست. تابلو بچه همون تابلو هم میشه ولی اینجا به معنی تخته است. تابلو. پخت یعنی در. پخت. یه بار دیگه من میگم تابل، شز، تابلو، پخت. حالا دوباره گوش بدید ببینید که احتمالاً فکر میکنم که بیشتر متوجه بشید که داره درباره چی صحبت میکنه. Unité 5. 1. La salle de classe. Écoutez, puis montrez la bonne image. Recopiez les mots entendus, puis répétez-les. Dans la salle de classe, il y a un vieux tableau. Il y a aussi des tables, beaucoup de tables, et des chaises aussi. Il y a 2 chaises par table. À côté du tableau, il y a une porte. دیدید پس گفتش که ما کلی میز داریم، پشت هر میز 2 تا صندلیه، یه تابلو داریم، تخته داریم، کنار تختم در لپاخت. حالا بریم ببینیم که میخوام درباره چی واقعا صحبت بکنیم. مثلا این چیزایی که میگیم به چه دردمون میخوره. Le S du pluriel. Le S du pluriel یعنی بچه S جمع. توی انگلیسی بچه ها فکر میکنم اگر آشنا باشید میدونید که ما برای جمع از یه دونه S اضافه میکنیم. بریم ببینیم که تو زبان فرانسه آیا ما همین کار رو انجام میدیم یا نه. Un garçon, une fille, یه پسر، یه دختر. Deux garçons, deux filles, trois garçons, trois filles. من یه بار دیگه میخونم. بچه‌ها به من شما باید بگید که متوجه چی شدید این وسط؟ چه اتفاقی افتاد؟ یه بار دیگه میخونم. Un garçon، یه پسر. Une fille، یه دختر. Deux garçons، 2 تا پسر. Deux filles، 2 تا دختر. Trois garçons،
سه تا پسر، trois filles. بچه‌ها خب دو تا چیز من میخوام اینجا یاد بگیرم با نگاه کردن به اینا. شما به من بگید. یکیش اینه که بچه‌ها ما یه اس جمع گذاشتیم. میبینید بچه‌ها وقتی که 2 و 3 شده این اس اضافه شده. یه چیز دیگه که خیلی هم مهمه اینه که هیچ کدوم از این اس‌ها رو ما تلفظ نکردیم. یعنی تلفظش فرقی نمیکنه چه تو مفردش چه تو جمعش وقتی اس داشته باشیم. این نوشتنشه که فقط فرق می‌کنه. ما دیگه نمیگیم دو گارسونز یا دو فیز مثلا مثل انگلیسی. نه، ما این اس رو می‌نویسیم ولی خونده نمیشه. بهش دقت کنیم. singulier au pluriel. Écoutez. Cochez la bonne case singulier au pluriel. شما گوش میدید میگید کدومش مفرد کدومش جمع. singulier بالا رو باید بزنید، pluriel پایین رو باید بزنید. piste 24. مثال داره. exemple phrase A. J'ai un chat, il est noir. J'ai un chat, il est noir. من یه دونه گربه دارم سیاه رنگش. un chat بچه‌ها singulier است یعنی یه دونه. خب بریم piste 24 گوش بدیم. Unité 5. 3. Singulier ou pluriel? Écoutez et cochez la bonne case. Exemple. 1. J'ai un chat, il est noir. Un chat, singulier. 2. Les hommes et les femmes arrivent. Les hommes et les femmes arrivent. Les hommes et les femmes arrivent. بچه اینجا من میگم که les hommes یعنی مردها et les femmes یعنی زنها. با اون ل متوجه میشم که این جمعه. میدونستیم که ما توی مفرد مذکر داشتیم ل، توی مفرد مؤنث داشتیم ل و تو جمعش داشتیم ل. به خاطر همین جمع. 3. J'ai un ami. J'ai un ami. J'ai un ami. بچه من یه دوست دارم. Un ami. Un, c'est singulier. 4. J'ai beaucoup d'animaux. J'ai beaucoup d'animaux. Beaucoup. بچه beaucoup یعنی بسیار. J'ai beaucoup d'animaux. حالا animaux جمع انیمله. چرا این شکل شده؟ درباره صحبت خواهم کرد. 5. Venez les enfants, en classe. Venez les enfants. بچه les enfants نشانه جمع. Les enfants. Un enfant. Les enfants. 6. Ce sont 3 enfants. Ce sont 3 enfants بچه. 3 جمع یک نیست دیگه. 7. Ils sont beaux. Ils sont بچه فعل être رو ما داشتیم گفتیم میگه ils sont جمعه. من فعل être رو یه بار دیگه برای شما مرور میکنم به معنی بودن. Je suis من هستم. Tu es تو هستی. Il est اون آقا هست. Elle est اون خانم هست یا یه چیز مذکر مؤنث. Nous sommes ما هستیم. Vous êtes شما هستید. Ils sont اون آقاها هستن. elles sont اون خانم ها هستن. میبینید اینجا گفتیم ils sont beaux. پس اینم جمع. 8. Un petit cahier. Un petit cahier. Un petit cahier. Singulier. 9. 72 jours. 72 jours. 72 بچه میشه 72. حالا عدد رو همه رو کامل نخوندیم میخونیم با هم دیگه. ولی خب یه دونه مهمه که نیست. 72 روز. پس اینم جمعه. 10. C'est un bon garçon. C'est un bon garçon. un بچه داریم پس اینم مفرد. شاید هم خوب باشه یه بار خودتون گوش بدید. Singulier ou pluriel? Écoutez et cochez la bonne case. Exemple. 1. J'ai un chat, il est noir. Un chat, singulier. 2. Les hommes et les femmes arrivent. 3. J'ai un ami. 4. J'ai beaucoup d'animaux. 5. Venez les enfants, en classe.
6, Ce sont 3 enfants. 7, Ils sont beaux. 8, Un petit cahier. 9, 72 jours. 10, C'est un bon garçon. اوکی بریم صفحه بعد. مو انوراک فکر کنم دیگه یاد گرفته باشیم. وراک یعنی انوراک یعنی به هم ریخته. قمیته اونورم نگاه کنین عکس نوشتن داره، اکریبه داره. قمیته les syllabes dans le bon ordre. ordre برای ما اینجا کلمه کلیدیه، یعنی نظم. ما میخوام به نظم کنیم، به ترتیبشون کنیم. pour former des phrases. ببینیم جمله ها رو چطور میتونیم یک به عنوان یک جمله مرتب در بیاریم. میگه که این چیزی که اینجا پیدام شده je vois trois tables. Je vois trois tables. Qu'est-ce que ça veut dire je vois trois tables؟ یعنی من میبینم. je vois بچه یعنی من میبینم. trois سه تا تابل. بعدی چیه؟ il y a cinq chaises. il y a cinq chaises. ایلیا بچه یه عبارت بسیار مهمیه برای ما. به این عبارت ها بچه میگن امپرسونل. امپرسونل یعنی غیر شخصی. غیر شخصی یعنی که بچه صرف نمیشه. این دیگه مثلا ایلو فقط ایله، مثلا ال نداره، جو نداره، نو نداره، وو نداره، فقط ایلیا داره. ایلیا بچه یعنی وجود داره. ایلیا یه فرمتیه که وقتی یه چیزی وجود داره ما میبینیم، مثل ژوواه ازش استفاده میکنیم. بعدش هم حتما اسم میاد، یادتون نره بعدش صفت نمیگیم. مثلا میگیم ایلیا دشز، صندلی ها وجود دارند. ایلیا دز تویتیان، دانش آموزان وجود دارند. ایلیا سانک شز یعنی 5 صندلی وجود داره. بچه من میگم سانک شزز مثلا جمعش نه، اون اس جمع من نمیخونم. سانک شز یا سانک، حالا دربارش صحبت کنم. بعدی je vois un tableau. je vois un tableau. شما بگید. یه بار دیگه خیلی کفتار. je vois un tableau. من یه دونه تخته میبینم. پس اینجا میبینید un سه سنگولیه. حالا بعدی از il y a deux portes. il y a گفتیم یه عبارت فیکسه، همین شکلیه، فقط صرف نمیشه. il y a در کل یعنی وجود داره. il y a deux portes. portes. il y a deux portes. آیا اسه جمعش رو تلفظ میکنم؟ تلفظش نمیکنم، همون پخت میگم. بریم پایین. نمره 5. Trouvez le pluriel. یعنی جمع رو پیدا کنید. Entourez les mots au pluriel. Entourez. Entourez بچه یعنی چی بود؟ Entourez یعنی چی بچه؟ Entourez یعنی خط بکشید دورش. Les mots au pluriel. Entourez les mots au pluriel. کلمه های جمع و خط بکشید دورش. برم ببینم که کدوم جمع. ویل جمع، آنفان جمع، استاره، فمی جمع، پر جمع، استاره. اینجا رو بچه نگاه کنید. پی اولا اینجا جمع، نمیدونم، ممکنم از جمع نباشه. چرا بچه ها؟ پی بچه ها تو مفردش اس داره خودش، یعنی ام پی بگیم. جمع وقتی کلمه تو مفردش اس داره توی جمعش دیگه اس نمیگیره، همون اس میمونه. پس پی بچه من نمیدونم که اینجا مفرده یا جمعه. بعدن مثلا اگر گفتیم ام پی میفهمم که یک کشور، اگر گفتیم دو پی میفهمم جمعه. خب دو تا چیز دیگه هم بچه ما اینجا خط کشیدیم. شپو، ژورنو. یعنی چی؟ ما که اینجا اس نداریم، پس اینجا چرا گفته جمعه؟ چه اتفاقی افتاده؟ ایکس هم بچه ها نشانی جمعه تو زبان فرانسه که ما میتونیم یک قاعده وضع کنیم که بگیم که معمولا کلمات تو زبان فرانسه با اس جمع بسته میشن، اما اس تلفظ نمیشه. یه استثنایی هم بیایم تعریف کنیم که بگیم بعضی کلمات با ایکس جمع بسته میشه که ایکس، اون ایکس هم خونده نمیشه بچه‌ها. ژورنو دوباره و شپو ایکس خونده نمیشه. حالا چطور این اتفاق میفته؟ بریم جلوتر من به شما میگم کجا این اتفاق میفته. نمره 6. Nos amis les animaux. حیوانات دوستای ما. انیمو بچه جمع، دوباره ایکس داره، ما از ایکسش فهمیدیم. دوباره یه کلمه هم تو مفردش بچه
x داشته باشه تو جمعش دیگه تغییری نمیکنه. پس یه قاعده دیگه هم بگیم، اگر یه کلمه تو مفردش s یا x داشته باشه در آخر، جمعش شکلش تغییر نمیکنه، تلفظش هم قاعدتا تغییر نمیکنه. و این هم میدونیم که s و x نشانه جمع تو زبان فرانسه. Écoutez et indiquez si on parle de ces animaux au singulier ou au pluriel. یه گوش بدیم ببینیم آیا داریم درباره یه مفرد صحبت میکنیم یا داریم درباره جمع صحبت میکنیم. des poissons مثلا جمع. بریم گوش بدیم، بعد من برای شما توضیح میدم که اوضاع از چه قراره. Unité 5. 6. Nos amis les animaux. Indiquez si on parle de ces animaux au singulier ou au pluriel. Exemple. J'ai 3 poissons. J'ai 3 poissons. بچه 3 سه تاسته که جمعه، یا میتونم بگم des poissons. پس این pluriel. 1. C'est Minou, un chat du quartier. Un chat de quartier. یعنی گربه محلی، یه گربه از محله، یه گربه محلی. un chat، نگفتیم des chats. بچه un و une در حالت جمع میدونید که به د تبدیل میشه، یعنی چند تا مثلا. 2. Bobby, Dick, Choupette. Allez les chiens, en voiture. allez les chiens داشت اسمشون رو میگفت تا en voiture. les chiens پس جمعه. 3. Nous avons seulement un animal à la maison. Nous avons seulement un animal singulier. ولی بچه نگاه کنید un animal des animaux. چه اتفاقی افتاده؟ بچه کلمه هایی که توی مسکولن ال دارن توی جمعشون معمولا تبدیل میشن به x. میبینید انیمال شده انیمو. اوپیتال مثلا میشه اوپیتو، یک بیمارستان، بیمارستان ها. خب ژورنال میشه مثلا روزنامه، ژورنو، روزنامه ها. پس اینو ما یادمون بمونه که اگه یکی توی مسکولن ال داشت تو جمعش احتمالاً به x ختم میشه. 4. Je peux prendre une tortue, s'il te plaît, papa? Seulement une. Une tortue. یه دونه لاک باش. une پس یه دونه است. اوکیه. 5. Regarde tous les oiseaux dans le ciel. tous les oiseaux. جمع les oiseaux. خب اینجا بچه که ما که توی مفردش گفتیم un oiseau جمع شد des oiseaux. پس ال هم که نداشتیم اینجا چه ایکسی؟ ما گفتیم اون x رو میتونیم به عنوان اکسپسیون فرض کنیم و اینجا ما میگیم که یه کلمه اگر به او ختم بشه مثل oiseau توی جمعش x میگیره. un oiseau des oiseaux. un oiseau des oiseaux. پس دو تا حالتی که ما x میگیره، گفتیم یکی مفردش ال باشه جمعش به او x ختم میشه و دومی که مفردش به او ختم بشه جمعش هم به او x ختم میشه. پس من دوباره میخونم un chat des chats, un chien des chiens, un animal des animaux, une tortue des tortues, un oiseau des oiseaux. حله؟ اوکیه؟ بله. On continue. Le coin phonétique. جلسه قبل بچه درباره ا صحبت کردیم یا ای کوتاه تقریبا صحبت کردیم. حالا این دفعه میخوام درباره ای بلند صحبت کنیم. Entendez-vous le son e? Le son e ou e? کلاس سمو dans le tableau. برای ما شاید یکم تشخیصشون اینا با هم دیگه سخت بشه ولی اینقدر سخت نیست و در نهایت بچه وقتی ما تلفظ میشیم تقریبا اون رو رعایت میکنیم ناخودآگاه. یعنی در اون شرایط در اکثر مواقع به صورت اتوماتیک ما این کار میکنیم ولی خب یه جایی باید دقت کنیم. Entendez-vous le son e ou le son e? Classez ces mots dans le tableau. من یه مروری بکنم. توی جلسه قبل گفتیم بچه اگر ما او اکسانت ایگو داشته باشیم یعنی سربالا باشه صدای ای کوتاه داریم. اگر او ار داشته باشیم آخر کلمه، او زد داشته باشیم یا او ت هم داشته باشیم اونجا هم صدای ای کوتاه میاد. در غیر این صورت صدای ای ما بلنده. بریم گوش بدیم ببینیم که میتونیم متوجه بشیم یا نه. Unité 5. Le coin phonétique. Le son est. OK? A. Entendez-vous le son est ou le son et? Classez ces mots dans le tableau. گفتم که توی جدول مرتبشون بکنیم که اولیش کوتاه دومیش بلند. Fermez. فرمه بچه اینو دوتاشو داره. فق بچه کشیده است. می
توی اولی به خاطر هم توی دوتا گذاشتیم. passager, پاساژی ار داره کوتاه بچه فقط تو اولیه. étrangère, اترانژر دو تا بچه داریم، اولی که اکسان داره کوتاست اترانژر، اونم دومیه که میره توی قسمت بلند قرار میگیره. arriver, arrivé یعنی رسیدن که اینجا فکر کنم ما نداریم، ولی چی داره بچه آخرش ار داره ار توی ای کوتاه. Sénégal, سنگال دوباره سنگال و اکسان دگو داره ای کوتاه. français, فرانسه فرانسه چون اینا بلنده فرانسه. ouvrier, ouvrier ار داره توی اوله. بریم قسمت بعد. گفته écrivez les mots qui contiennent le son e. اگر اونایی که ای دارن رو بنویسید. کامرونه یعنی کامرونی، ای اس ای بلند، ل شیر، بت هیچ کدوم از اینا بچه کوتاه نیست یعنی حیوان یا مثلا جونور. فوقه جنگل، ل زشت، پاساژر چون پاساژر کوتاه بود چون ار بود، ولی اینجا دیگه اکسان گرفته. پاساژر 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 پاساژر. می‌بینید فرقشو. پوله پوله. خب بریم سراغ قسمت بعدی. entourer ببخشید écoutez et entourer les mots que vous entendez. گوش بدید و خط بکشید دور کلماتی که میشنوید. observez la prononciation des noms féminins. به تلفظ کلمات مؤنث دقت بکنید. que remarquez-vous چه چیزی متوجه میشه. گوش بدیم ببینیم که چه چیزی متوجه میشه. unité 5, le coin phonétique. C. Écoutez et entourez les mots que vous entendez. Que remarquez-vous? Épicière, Boulanger, pâtissier, étrangère. اینجا بچه ما دو تا نوع از ا داریم، یعنی مذکرشون بچه به ا ختم میشه که ای کوتاه که ای کوتاه. اپیسیه بقال، بولانژه نونواد، پاتیسیه قناد، اترانژه خارجی. یه بار دیگه میگم. رپیتez après moi. épicier, boulanger, pâtissier, étranger. حالا همین که بچه ار دارن شکل مؤنثشون یه اکسان گراو میگیره، یعنی اکسان سرپایین میگیره و یه اضافه میشه. و اینجا دیگه ما ای کوتاه نداریم، بلنده. نگاه کنید. اپیسیر، بولانژر، پاتیسیر، اترانژر. پس بچه اینا که ار دارن توی مؤنثشون به او اکسان تگو بخش او اکسان گراو ار او ختم میشن. پس صداشون هم فرق میکنه. اپیسیه اپیسیر، بولانژر بولانژر، پاتیسیه پاتیسیر، اترانژر اترانژر. حاله بریم جلو. La page suivante, civilisation, culture. Faites correspondre les noms aux espaces. میخوایم اسم این جاها رو یاد بگیریم. خب خیلی پیچیده نیست. le salon. سالن رو داریم پیدا کنیم. سالن همون جایی که میشینیم، همون جایی که تلویزیون میبینیم، همون جایی که کناپه هست. le salon. le salon. numéro 2 le jardin. jardin بچه‌ها مثلا حیاط و باغ و اینا میشه. le jardin. le jardin. numéro 3 la salle à manger. la salle à manger. سالن غذاخوری اینجاست که میز ناهارخوری داریم. la salle à manger. numéro 4 la cuisine. la cuisine. la cuisine کجاست بچه‌ها؟ بگردیم ها اینجا آشپزخونه است، همونجایی که غذا درست میکنیم. la cuisine. la cuisine. numéro 5 la chambre. la chambre. la chambre بچه اتاق همونجایی که میخوابیم. la chambre. numéro 6 le garage. le garage کجاست بچه‌ها؟ le garage رو پیدا کنیم. garage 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 نیست. garage
نداریم؟ چرا این هاش جایی که ماشین میره یا خرت و پرتا رو میذاریم لو گاراژ، اون گاراژی که تو فارسی میگیم. نمره 7 لا کاو، کاو رو پیدا کنیم بچه ها. توی کاو کجا؟ کاو بچه ها انباری یا جایی که مثلا شرابار میذارن. لا کاو، لا کاو. نمره 8 ل توالت، توالت رو که دیگه فکر کنم بلدیم. ل توالت دستشویی. نمره 9 سال دو بان، سال دو بان همون بچه ها. سال دو بان. 10 لا مزون، اینم که خونه است. این قسمت های مختلف خونه است. من میخونم شما تکرار میکنید. le salon، le salon، le jardin، le jardin، la salle à manger، la salle à manger، la cuisine، la cuisine، la chambre، la chambre، le garage، le garage، la cave، la cave، les toilettes، les toilettes، la salle de bain، la salle de bain، la maison، la maison. عالی، top. Nickel. بریم بعدی. Unité 5. Écoutez ces noms au singulier puis au pluriel. مفرد گوش بدید، جمعش رو گوش بدید. Classez-les selon leur forme et au pluriel. و منظمشون کنید به ترتیب بر اساس شکلشون. که اگه اون اسه بود که مثلا میبینید که توی رگولیه یعنی با قاعدهشون des poissons، des chats، des chiens، des tortues، این همشون اس گرفت. irrégulier بی قاعده‌مون ایناست des oiseaux، des chevaux که من دوباره تکرار میکنم اونایی که ال دارن یا او دارن توی مفردشون به او ایکس جمع میشه، ختم میشه. اینم که گفته décrivez توصیف کنی un animal de votre choix، یک حیوانی رو به انتخاب خودتون، تیپش یعنی چه نوع حیوانی، تای، قدش، نمبر دو پت، تعداد پنجه‌هاش، نام اتسترا. بنویسید چیه، مثلا چند تا دست و پا داره، قدش چقدره. مت او پلوریل من اینو میگم بهتون چون که تمرینی هم بشه. ان تابلو بلان، یک تابلوی سفید. بچه تابلو او داره آخرش، پس من میدونم که او ایکس توی جمعش میشه، یعنی همون اویی که داریم تبدیل میشه به او ایکس. ان تابلو بلان، ده تابلو بلان. une grande valise، یه چمدون بزرگ. des grandes valises. régulier است بچه ها، با قاعده است. elle est française et il est russe. اون فرانسویه و اون روسیه. elles sont françaises et ils sont russes. این هم دوباره بچه ها با قاعده است. تلفظش هم که فرق نمیکنه. nous avons un cheval noir. cheval بچه ها ال داره، یادمون باشه ما یه دونه اسب سیاهی داریم. nous avons des chevaux noirs. ما اسب‌های سیاه داریم. ils ont un oiseau jaune. اونا یه دونه پرنده زرد دارن. et un poisson rouge و یه ماهی قرمز. oiseau بچه او او داره، توی جمعش به او ایکس ختم میشه. ils ont des oiseaux jaunes et des poissons rouges. آخرش هم اینه که dans l'exemple selon l'exemple présentez nous deux animaux. مثال دو تا حیوان به ما معرفی کنید. exemple c'est chien، این یه سگ مثلا. il a 4، این یه سگه، البته نه سگه. il a 4 pattes، 4 تا پا داره، 4 تا پنجه داره. il est tout marron، کاملا قهوه‌ایه. et il s'appelle نیکو، اسمش هم نیکوه. بچه خیلی خوشحال شدم دیدمتون. حتما ببینید ویدیو رو. اگر مشکلی داشتید مراقب خودتون باشید. جلسه بعدی